سلام، من افشین هستم و با نهمین قسمت از برنامه هفتگی آپوزیت در خدمتتون هستم. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه. در ضمن همکاری من مدتیه که با صدای آمریکا قطع شده. خب خیلی سریع میریم سر اصل مطلب که همون بررسی مهمترین رویدادهای کشور در هفته‌ای که گذشته. در هفته‌ای که گذشت باز هم دکتر احمدی نژاد در تلویزیون ملی ظاهر شدن و از خودشون و عملکرد خودشون تعریف کردن. باز هم رهبر معظم انقلاب یک عده‌ای رو به بیتشون دعوت کردن تا نصیحتشون کنن و باز هم یکی از مسئولین نظام مقدس در ستایش از رهبری سخنان جالبی فرمودن. البته خبرهای دیگه هم هستا، ولی خبرهای مهمی که خبرهای دیگه تو اونا نهفته است همیناست. در یک شنبه شب هفته گذشته صدا و سیمای ملی برای چندمین بار در کمتر از یک ماه گذشته دکتر احمدی نژاد رو به صدا و سیما دعوت کردن تا یک بار دیگه ایشون از وضعیت خوب کشور و عملکرد خوبی که باعث به وجود اومدن این وضعیت خوب در کشور شده صحبت کنن. خب یه جلسه همینجا با هم گفتگو کردیم، یه جلسه در صدا و سیما در جمع مدیران بود، یه جلسه به صورت پرسش پاسخ بود. امروز اولین ها رو میگیم، یه جلسه هم خداحافظی. تازه جلسه دیگه هم هست برای خداحافظی. البته ایشون دو جلسه که خدمت مقام معظم رهبری بودن رو جا انداختن. اما جالبه بدونیم که همین آقای دکتر احمدی نژاد در همین تلویزیون ملی در یک سال گذشته یه جورایی ممنوع التصویر بودن و سخنرانیاشون پخش نمیشد، تا جایی که ایشون مجبور بودن برای انتشار سخنرانیاشون دست به دامن وبسایت president.e رو ایرنا بشن. البته نه اینکه این موضوع مهمی بوده، من همین جوری اشاره کردم. حالا میدونین صدا و سیمای ملی چرا اینقدر اصرار داره نشون بده که وضعیت کشور خوبه و عملکرد دکتر خوبه؟ نمیدونین؟ اینا به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. بله، نمیشه که نظر آقا به یک کسی نزدیکتر باشه که کشور رو در لبه پرتگاه قرار داده و مردم به نظام بی‌اعتماد کرده. راستش من خودم هم از بس این سخنان تکراری دکتر احمدی نژاد آوردم اینجا به شما نشون دادم خسته شدم، ولی چاره‌ای نیست. وقتی ایشون صحبت میکنن بعد شما مطلع بشین. به هر حال ایشون همون اول فرق این مصاحبه رو با مصاحبه‌های دیگه مشخص کردن. امروز در خدمت شما میخوام کارهایی که برای اولین بار اتفاق افتاد و البته ابعاد ملی و جهانی داره. حالا کارهایی که برای اولین بار اتفاق میفته ده ها هزاره. توجه فرمودین ایشون میخوان الان اولین کارهایی که در سطح جهانی انجام دادن رو براتون بگن. اگر نه اولین کارهایی که ایشون انجام دادن که ده ها هزاره. یعنی اگر شما بشینین کارهای روزانه خودتون رو جمع بزنین، مثلا موشونه کردن، حموم رفتن، مسواک زدن، مثلا زیر شلواری پا کردن، کارهای دیگه، بعد ضرب در تعداد روزهای سال بکنیم، بعد ضرب در 8 بکنیم، به زحمت به ده ها هزار میرسه. من نمیدونم این ده ها هزار کاری که ایشون برای اولین بار در سطح کشوری انجام دادن چیا بوده. ایشون یا عدد بلد نیستن یا یه چیز دیگه. خلاصه این کلمات اول و اولین بار در این مصاحبه موج میزد. اما برای اینکه شما هم به صحت و سقم و جهانی بودن این اولین ها پی ببرین، من یه نمونهشو براتون انتخاب کردم. این دولت اولین دولتیه که در انتخابات ریاست جمهوری بعد از خودش کاندید نداشت. رقیب کسی نبود. اینم اولین باره که اتفاق میفته. بله، این اولین دولتی بود که رئیس جمهورش دست پدرخوانیم و پسرش رو گرفت برد وزارت کشور تا برای انتخابات ریاست جمهوری ثبت نام کنه. بعدم شورای نگهبان این رئیس جمهور رو ضایع کرد و پدرخوانیم و پسرش رو رد صلاحیت کرد. آقای احمدی نژاد عزیز، پوز یه چیزی رو بده که اجازهشو داشتی و انجام ندادی. درسته این ملت قهرمان کم حافظن، ولی دیگه نه اینقدر. این فقط 2 ماه پیش بود. اما ایشون در طی این مصاحبه به این نکاتی اشاره کردن که واقعا درست بود. الان تکلیف کشور در بخش‌های فراوانی روشنه. چی کار باید بکنیم؟ در کشاورزی چی کار بکنیم؟ در صنعت چی کار بکنیم؟ در مسکن چی کار بکنیم؟ در حمل و نقل چی کار بکنیم؟ در مالیات چی کنیم؟ تکلیف روشنه. بله، روشن. اصلا در طول تاریخ به این روشنی نبوده. یعنی شما یه جوری صنعت و کشاورزی رو با واردات کالاهای چینی در و داغون کردی که کاملا تکلیفش روشنه. در مورد مسکن هم که این قیمت‌ها تکلیف همه رو روشن کرده. اجرای هدفمندی یارانه‌ها، البته ما فقط گام اولش رو اجرا کردیم. ای کاش اجازه میدادن همون اول همش رو اجرا میکردیم. واقعا تمام بخش‌های اقتصاد ما رو تحت تاثیر قرار داده که تولید ما، مصرف ما، صادرات ما، چرخش پول ما، بازار ما تحت تاثیر قرار داده. خب این زیربنایی است. زیربنایی
واقعا اینجوری که شما این طرح رو اجرا کردین تمام کشور رو تحت تاثیر قرار داده. حالا چجوری این بلا رو سر زیربنا آوردین؟ دولت رفت اون نقاط کلیدی اقتصاد رو دستکاری کرد. به نظرم من سراغ ندارم در 24 سال 27 سال قبل از این دولت این مقدار کارهای زیربنایی در اقتصاد اتفاق افتاده باشه. واقعا منم سراغ ندارم این مقدار کار زیربنایی رو. یعنی شما یه جوری زیربنای اقتصاد کشور رو دستکاری کردین که عنقریب کل بنا بیاد پایین. این از زیربنا و اقتصاد. حالا چرا اینقدر مدیران و اعضای کابینه‌تون رو عوض می‌کردین؟ بهترین مربیای فوتبال حد اکثر تغییر رو میدن تو زمین. تغییر مهم نیست، هدف و نتیجه مهمه. این علاقه دکتر احمدی نژاد به فوتبال هم واقعا مثال زدنیه ها. میشه اصلا یه فیلم مستند ازش ساخت. حتی در دولت هم خودشونو در نقش یک مربی فوتبال میبینن. ممکنه یه بازیکن شما بیاری 5 دقیقه بازی کنه بره بیرون. 5 دقیقه بازی کنه بکشی بیرون. مثل پور محمدی و لنکرانی و دستجردی و اژه‌ای. یه بازیکن 5 دقیقه آخر بیاری تو. مثل همین وزیر ارتباطات جدید و وزیر بهداشت جدید. بعضیا اصالت رو میدن به این که این آقا حتما باید باشه. مثل شما که می‌خواستی رحیم مشایی و هر جوری هست نگهداری. من از اولم گفتم ما اصالت رو به این نمیدیم که این آقا حتما باید مدیر باشه. میدیا رحیم مشایی. ما اصالت رو به این نمیدیم که این آقا حتما باید مدیر باشه. مشایی؟ ما اصالت رو به این نمیدیم که این آقا حتما باید مدیر باشه. باش، خیلی خوب. بعد ایشون راجع به سطح سواد مسئولین یه مطلقی انداختن که ما نفهمیدیم مطلق رو به کی انداختن. 5-6 تا استاد تمام ما داریم. مدارک جدی ها، دانشگاه دکتر جدی، دکتر واقعی. خب این دکترای غیر واقعی کیان یا کیان که شما مسخرهشون میکنی؟ دکتر کردانو که خودتون معرفی کردین. دکتر رحیمی هم که دکتری که رفته درس خونده، بیخوابی کشیده، زحمت کشیده، 30 سال طول کشیده تا برسه به دکترا. چیزی نیست. چیزی نیست. یعنی مثلا آخه یعنی چی واقعا؟ رئیس جمهور مملکت میاد تو تلویزیون ملی میشینه میگه که این مدرک‌ها واقعی ان و چیزی نیستن؟ چیزی نیست. بعد نبود موقعی که میخواستن به شما دکترا بدن ادبتون هم یه تستی میکردن. بعد ایشون هم اینجوری که داشتن از کارنامه درخشان دولتشون صحبت میکردن به پیشرفت‌های علمی رسیدن و راجع به اوج علم یه نکته جالبی گفتن. مگه موجود زنده نفرستادیم به فضا؟ این دیگه اوج علم دیگه. شما موجود زنده رو بفرستید، تمام علائم حیاتیشو کنترل کنی از آسمون تا پایین، با اون شتابی که به این وارد میشه میخواد بره، یه موجود نحیف 7 کیلویی. خداوکیلی این اوج علمه. حالا بگذاریم که شک و تردید هستش که این موجود زنده همون موجود زنده باشه، ولی حتی اگرم باشه این اوج علم از نظر شما؟ آقای احمدی نژاد عزیز، این چیزی که از نظر شما اوج علمه 60 سال پیش برای اولین بار در دنیا انجام شده و یه جورایی اوج علم بوده. این نشون میده که اوج علم نظام مقدس 60 سال از اوج علم دنیا عقب‌تره، چون هیچ کشوری الان تو دنیا نمیاد برای همچین کاری پوز بده. نکته بعدی، از همه مهمتر پاکی، ساده زیستی، در هم شکستن اشرافیت دولتی. پاکی، ساده زیستی، در هم شکستن اشرافیت دولتی. ما نمیدونستیم که در نظام مقدس دولت هم اشرافی شده. فکر میکنیم فقط پادشاهان و طاغوتی‌ها اشرافی هن. حالا چجوری این اشرافیت رو در هم شکستین؟ همه تعهد دادن کار شخصی نکنن، کار اقتصادی شخصی نکنن تو این دولت و تقریبا همه رعایت کردن. کار اقتصادی شخصی یعنی چی؟ یعنی مثلا یه تجارتخونه‌ای هم کنار وظیفه دولتیش که داره در قبالش از بیت المال حقوق میگیره داره؟ یا اینکه داره کارشاخ‌کنی میکنه؟ آقا جان، در جوامعی که حکومت‌ها یه انقدر باید به مردم حساب پس بدن، کسانی که در دولت کار میکنن قانوناً نمیتونن کار اقتصادی انجام بدن. اون موقع شما داری سر مردم منت میذاری که اعضای دولت پاکن به دلیل اینکه کار اقتصادی شخصی انجام نمیدن. اونم تقریباً. واقعاً دست شما درد نکنه که در کنار وظیفه دولتیتون تقریباً کار اقتصادی انجام ندادین. در جواب این بهبه و چهچه‌های آقای احمدی نژاد بد نیستش که این سخنان آقای روحانی رو هم که 2 هفته پیش در مجلس گفتن بشنویم. دولت آینده خواهد گفت که چه چیزی را تحویل گرفته است و با چه مشکلاتی مواجه است و راه حل را چگونه می‌بیند.
این قطعاً بلوفه، این قطعاً خالی بندی است. هفته گذشته باز هم یک عده‌ای از آحاد مردم رفتن بیت آقا تا ایشون نصیحتشون کنه. این بار دانشجویان. کلا آقا دوست دارن به هر بهونه‌ای قشرهای مختلف جامعه رو اونجا دعوت کنن و نصیحتشون کنن. از طلاب تا دانشجویان و دانش آموزان، از اهالی قم تا اهالی آذربایجان، از بانوان تا دانشمندان هسته‌ای، خلاصه همه باید شرفیاب شن تا آقا اونجا نصیحتشون کنه و به این بهونه پیغام خودش رو به گوش آحاد ملت و حتی قدرت‌های بزرگ در سراسر دنیا برسونه. که البته این حرفا مربوط به مجموعه های دانشجویی است، لکن قابل تعمیم به کل کشور و قشرهای مختلف جوان در کشور هست. دیدین من از خودم نگفتم؟ حضرت آقا در این سخنرانی در همون ابتدا به بهانه جواب دادن به سوال یکی از دانشجویان ذوب در ولایت در مورد حوادث 88 به نکته جالبی اشاره کردن. اون کسانی که فکر می‌کردن در انتخابات تقلب شده، چرا برای مواجهه با تقلب اردوکشی خیابانی کردن؟ 100 بار ما سوال کردیم، نه در مجامع عمومی، نه خیر، به شکلی که قابل جواب دادن بوده. جواب ندارن. خب چرا عذرخواهی نمی‌کنن؟ عذرخواهی؟ بله، واقعا اگر کسی مرتکب خطایی میشه و اون خطا ثابت هم میشه باید بیاد عذرخواهی بکنه، بد نیست. ولی این فرهنگ در نظام مقدس اصلا وجود خارجی نداره. یعنی مثلا وقتی که 3000 میلیارد اختلاس میشه و گم میشه شما میای میگی اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. هیچ کس هم عذرخواهی نمیکنه. یا مثلا اگر در روز تعطیل یه نفر به صورت غیرقانونی دستگیر کنن و به یه تحت نظرگاه غیرقانونی منتقل بکنن و بعد اونجا به قتل برسوننش، هیچ کس نباید از مردم عذرخواهی بکنه. اون بازداشتگاه یا تحت نظرگاه بازداشتگاه مصوب نبوده، یا اینکه چرا مثلا در روز تعطیل که نیاز زمان رسیدگی به پرونده هم نبوده متهم رو از زندان اوین تحویل میگیرم. اینا در واقع نوعی قصور و کوتاهیه، اما تقصیر نمیشه اسم اینا رو گذاشت. یا اصلا در همون حوادث 88 این همه آدم شکنجه شدن، کشته شدن، آیا کسی از مردم عذرخواهی کرد؟ خب توی یک حادثه بزرگ البته ممکنه در گوشه و کنار حادثه زد و خورده های انجام بگیره که نتوانه انسان ظالم را از مظلوم تشخیص بده یا یه نفر در موردی ظالم در موردی مظلوم باشه. این کاملا امکان پذیره. امکان پذیره در مواردی ظالم مظلوم هم باشه. یعنی مثلا اینی که آقای سعید مرتضوی مسئول قتل حداقل 4 نفر در کهریزک بعد از 3 سال محاکمه میشه و محکوم به پرداخت فقط 200,000 تومان جریمه نقدی و انفصال از خدمت میشه، تازه در یه مواردی مظلوم هم واقع شده. یا اینی که قاتل ندا عباس کارگر جاوید هنوز داره راست راه میره، در یه مواردی مظلوم هم بوده. واقعا این توجیه بی‌عدالتی در نظام مقدس هم بعد به اون لیست دکتر احمدی نژاد در مورد خصوصیات جهانی نظام اضافه کرد. بعد از این حضرت آقا حدود نیم ساعت راجع به آرمان و آرمانگرایی و آرمانخواهی و واقعیت و ربط این دوتا به هم دیگه و اینا صحبت کردن که خیلی سریع با هم به اونا میپردازیم. ما آرمانگرایی رو 100% تایید میکنیم، دیدن واقعیت ها رو هم 100% تایید میکنیم. خب این دیدن واقعیت ها خیلی خوبه، ولی با عمل کرده نظام مقدس همخونی نداره ها. یه مثال بزنیم. اگر بخوایم مثال بزنیم باید بگیم آرمان ها مثل قله، رسیدن به قله یک آرمانه. بازم مثال قله و کوهنوردی
اگه شما در جوانی کشتیگیری میکردین مثالتون خیلی بامزه میشد. بگذاریم. خب قله آرمان، واقعیت چی؟ وقتی شما این پایین هستید دوست می‌دارید برید و برسید به اون نقطه اوج و ستیغ این بلندی و ارتفاع. منتها واقعیتی وجود داره. واقعیت عبارت از همین راه. پس برای رسیدن به قله باید از راه رفت یا به همون واقعیت ها توجه کرد. خب این واقعیت ها رو چجوری باید پیدا کرد؟ واقعیت را باید دید، نه اونچه که به عنوان واقعیت القا میشه. سخت شد یه خورده. چیزی که به عنوان واقعیت القا میشه یعنی چی؟ در جنگ روانی هایی که امروز در دنیا معموله، یکی از کارها القاء واقعیت های غیر واقعی است. ای بابا، واقعیت غیر واقعی چیه دیگه؟ در تبلیغات گاهی یک چیزی رو، یک واقعیتی رو از اونچه که هست چندین برابر بزرگتر نشان میدن. مثال بزنین لطفاً. مثلا فرض بفرمایید یکی از واقعیت‌ها این است که ما بخشی از نخبگان کشور از کشور خارج میشن. بله، این یه واقعیت است. در قبال این یه واقعیت دیگه هم وجود داره و اون عبارت است از افزایش نخبه. خب بله، هرچی تولید نخبه افزایش پیدا میکنه، از اون برم خروج نخبه افزایش پیدا میکنه. یعنی هی از پول بیت المال و تو دانشگاه‌های دولتی نخبه تولید میشه، هی از اون برم این نخبه ها میان بیرون تو دانشگاه‌ها و شرکت‌های خارجی کار میگیرن. آقای رهبر معظم انقلاب عزیز، اگه واقعا میخوای بدونی نقش این نخبه ها در نظام مقدس چیان، بد نیست یه نگاهی به بدنه این نظام مقدس بندازی، ببینید چند درصدشون از همین جوانان نخبه هستن و چند درصدشون پیرمردای 70-80 سالن که از اول انقلاب تا حالا سر کارشون موندن. اصلا بحث ما این نبود که داشتین راجع به آرمان ها صحبت میکردین. بعضیا هستن اگر چنانچه جریان کار بر وفق مرادشون پیش آمد و به نقطه مورد نظر خودشون رسیدن، از دنبال کردن آرمان ها دست میکشن. این خطاست. بعضی هم به عکس، اگر چنانچه اونچه که پیش میاد بر طبق خواست آنها نبود، بر وفق مراد آنها نبود، دچار یأس و انفعال و شکست میشن. اینم غلط شد. همش غلط شد که بالاخره ما نفهمیدیم چی درسته. باید دید چرا رهبر معظم انقلاب اینقدر راجع به آرمان ها توضیح دادن و کلا چرا در این 2 هفته اخیر اینقدر راهنمون های فلسفی میدن. من فکر میکنم چون حضرت آقا احساس کردن که این آرمان ها و نقاط کلیدی نظام داره دستخوش تغییر میشه. حالا فرض کنیم که ما به این آرمان ها نرسیدیم و شکست خوردیم. اون وقت تکلیف چیه؟ ما در عرصه دفاع مقدس پیروزی های بزرگی هم داشتیم، هزیمت های تلخی هم داشتیم که امام رضوان الله علیه سفارش میکردن، میگفتن نگید شکست، بگید عدم الفتح. یه جا پیروزی نصیب انسان میشه، یه جا هم پیروزی نصیب انسان نمیشه. چه اهمیت داره؟ بله، در همون عرصه دفاع مقدس به قول امام این عدم الفتح ها هیچ اهمیتی نداشت، فقط به قیمت جون هزاران نفر آدم تموم میشد. چون اگه اهمیتی داشت، بالاخره اون برادرانی که مسئولیت فرماندهی این عدم الفتح ها رو داشتن بعد میومدن یه جوابی پس میدادن دیگه. ولی به جاش بعد از دفاع مقدس، از صدقه سر همون دفاع مقدس یه امتیازاتی گرفتن که به مال و منال و مکنت رسیدن. یه جا پیروزی نصیب انسان میشه، یه جا هم پیروزی نصیب انسان نمیشه. چه اهمیت داره؟ خب واضحه که اون شکست ها اهمیتی نداشت. الان هم که شما دارین به خاطر رسیدن به آرمان ها این همه هزینه به کشور تحمیل میکنین، همینه. پس فردا اگر هم شکست خوردین میگین اهمیتی نداره. ایشون در جریان این سخنرانی چندین اظهار نظر جالب دیگه هم در زمینه‌های دانشگاه و تکلیف و بیداری اسلامی و اینام کردن که متاسفانه به دلیل ضیق وقت نمیتونیم به اونها بپردازیم. اما در هفته‌ای که گذشت خانه سینما همچنان در دست نااهلان باقی ماند و معلوم شد که اون خونه سینمایی که آقای شمقداری میگفتن تقلبی بوده اصلا. باید تلاش کنیم که حالا خانه سینمای جدید بازگشایی بشه. این وزارتخونه حق ثبت هیچ تشکل دیگه رو تحت عنوان خانه سینما نداره. خانه سینما
یک عنوان اختصاصی است که متعلق به تشکیلاتی است که در سال 72 ثبت شده و همچنان دارای شخصیت حقوقی است. سردار فیروزآبادی اظهار نظر بسیار جالبی در مورد ولایت فقیه فرمودن. اینی که ایشون راجع به بهره هوشی سخن بگن خیلی جالبه. در جواب ایشون همین کاریکاتور آقای توکانه استانی بس است. کلاً در دنیا هیچ فرمانده نظامی در این ابعاد دیده نشده. اگر این برنامه را مفید یافتید در به اشتراک گذاری آن کوشا باشید. از شما عزیزانی که تا این لحظه با برنامه همراه بودین تشکر میکنم. از مسئولان تلویزیون اندیشه بابت پخش برنامه تشکر میکنم. تشکر ویژه دارم از دوستانی که به صفحه فیسبوک و یوتیوب میرن و من رو مورد لطف خودشون قرار میدن. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظرات خودتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.